همین الانش میگم اگه من تونستم بپذیرم، من مثلا با اون شخصیت اونقدر سفت، به نظرم همه بخوام میتونن بپذیرن این چیزا رو. من مهدی خاکی هستم، متولد 1368م، 34 سالمه و اصلیت مازندرانی ام. محمود آباد به دنیا اومدم. توی خانواده معمولی به دنیا اومدم. 2 تا برادر دارم. الانم که دور و بر فکر می‌کنم 20 سال اینطوراست شهریار رو اندیشه زندگی می‌کنیم. بچه کلا بیازاری بودم، همیشه آروم بودم. من یه دختری بودم که تا حالا حتی یه خراشیدگی هم رو دستم ایجاد نشد. من تک دختر خانواده بودم، خیلی خانواده‌ام خب به شدت روم حساس، همه چیز اوکی بود برام همیشه. در این حد میشه گفت پاستوریزه بودم. من 24 سالم. نزدیک 15 سال این اتفاق بر من افتاد. با یکی از دوستام سفر ترکیه زمینی می‌خواستیم بریم. من اولین بار بود داشتم اصلا سفر زمینی رو تجربه می‌کردم. اصلا واقعا نمیدونستم 48 ساعت راهه، وگرنه شاید اصلا انتخابش نمی‌کردم. توی دقیقاً شب دوم مسافرت این اتفاق افتاد. یه شبو گذروندیم. شب دوم که قرار بود 2 ساعت بعد میرسیدیم توی مسیر آنکارا این اتفاق افتاد. حالا توی سفرمونم خیلی داستان‌های پیچیده بود. از اون سفرهایی بود که خود اون مسافرت رو میشه یه کتاب براش درست کرد. انقدر سفر پرحاشیه‌ای بود، خیلی حاشیه داشت. مثلا از مرز که رد شدیم شروع کردن همشون مشروب خوردن. خب این خیلی دیگه برای سال 92 این اتفاق افتاد، هنوز خیلی برای همه عادی نبود این موضوع که مثلا مرز رو رد کنن، همه کمک راننده اینا همه بشن مثلا مشروب خورن. البته راننده مشروب نخورده بود، حالا اینو حذفش کنیم. ولی خب بالاخره کمک راننده‌ای که کمکی راننده ها بودن باید حواس جمع می بودن، همشون مشروب خورده بودن. که ما یه دونه پلیس ترکیه که وایسادیم استوب برای که اتوبوس از اون مسیر وزن کشی رد شه، از اونجا که رد شد ما اتفاقا اعتراض کردیم که چرا این شکلیه، چرا این وضعیته، و اینکه ماها یه جورایی ابزار بودیم واقعا براشون، به خاطر اینکه اون اتوبوس اصلا به مسافر اهمیت نمیداد. کلا قاچاق هر چیزی رو میشه گفت از اون اتوبوس میرفت، سیگار، بنزین، همه چیز. یعنی ما عملا ابزار اونا بودیم. من اصلا بیهوش نشدم، یهو میگم با صداها بیدار شدم، یه ذره منگی بودم، یه طوری بودم، یه دردی تو دستم احساس میکردم. تو ذهنم یهو مثلا گفتم که فکر کنم دستم شکسته، خدا رو شکر. یعنی در این حد قشنگ یادمه توی اون لحظه تو ذهنم شکرگزاری هم کردم که خدا رو شکر، فکر کنم فقط دستم شکسته. ما که اومدیم بیرون، این چیزی که مثلا کی متوجه دستم شدم از نگاه افرادی که می اومدن بیرون، میدیدم چقدر وحشت زده به دست من نگاه میکنن. این یه لحظه مثلا من باعث شد که دستمو نگاه کنم، مثلا کاملا همون لحظه‌ام سریع خدا رو شکر آمبولانس اومد. دیگه رسیدیم بیمارستان، دیگه پلیس اومد یه سری صحبت‌ها کرد که منو سریع بردن اتاق عمل. ولی مثل اینکه توی اون لحظه دست، مثلا میگن اگه دست پیدا میشد شاید پیوند انجام میشد، ولی حالا تا اونجایی که ما میدونیم مثل اینکه له شدگی دست من خیلی زیاد، مثل امکانه چیزی که خودم دیدم واقعا اون لحظه انگار خیلی زیاد بود، نمیشد مثلا پیوندی هم انجام بشه. فردا شد که به هوش اومدم، توی CCU به هوش اومدم که پلیس از ایران اومد، از سفارت ایران اومد بالا سرمون، گفت شماره خانواده‌ت رو بده تماس بگیریم. منم شماره نمیدادم. اصلا هنوز تو مغز خودم هنوز هضمش نکرده بودم که چه اتفاقی افتاد، چه برسه که مثلا اینو انتقال بدم به خانواده. مادرم که من 10 روز اونجا بودم، مادرم دقیقاً فکر می‌کنم 2 روز قبل اینکه من بیام متوجه این اتفاق شد.
دیگه اون دوستم که اونجا بود با خانوادم دیگه از طریق پدر اون خانوادم مثلا در جریان پیدا که اونم برادرم و پدرم باز جرئت نمی‌کردم به مامان من چی بگن چون واقعا حساس بود. اصلا میشه گفت قدرت اصلی و خاطر اینکه مامانم زیاد هرس نخوره گرفتن. دقیقا 2 روز قبل اینکه ما برگردیم به مامانم گفتن، بازم باورش نمیشد که مثلا منو زنده ببینه، پدرم مادرم بازم میگفتن که حتما در این حد که دارن میگن فقط میخوان ما رو آروم کنن، فقط دوست داشتن من برگردم و منو زنده مثلا ببینن. پدرم که قشنگ زمانی که از فرودگاه برگشتیم اصلا دیدن که من سر پام قشنگ توی فرودگاه قشنگ یادم سجده کردن رو زمین به خاطر اینکه مثلا بگم من سلامت برگشتم. دوست ندارم مثلا اینجور چیزا دوباره تکرار شه برام صحنه‌هاش. آره خاطر همون کلا دیگه صحبت نمی‌کنم در مورد اینجور مسائل، چون همین الان بیشتر از این الان گریم میگیره چون که عوارضش رو مامانم همین الانش هم میشه دید که چقدر واقعا برای من انقدر مثلا آسیب دیده. همین الانش هم نتونستم هنوز خوشو جمع کنم. نمیتونستم این موضوع بپذیرم. من بسیارم یه شخصیتی دارم که خیلی کلا پذیرشم توی یه سری چیزا خیلی دیره، خیلی سخت هر چیزی رو قبول میکنم، خیلی سخت ارتباط میگیرم، طوری که من حتی دست مصنوعی قبول نمیکردم، میگفتم الا بلا پیوند باید انجام بشه، در صورتی که پیوندی نبود. کلا فکر کنم 2 تا تو ایران انجام شد، تا اونجایی که در جریانم هیچ کدومش موفقیت آمیز نبود و طوری که انقدر آسیبای سنگین رو افراد داره، مثل ببخشید واقعا دور از جون همه باشه، مثل سرطان میمونه، طوری که انقدر باید سیستم ایمنی بدن رو ضعیف کنن که این پیوند بتونه بگیره بدنو، طوری که بدن بهش حمله نکنه که ردش کنه. خیلی عوارضای بسیار سنگینی داره که من نوعی الان توی این شرایط به هیچ عنوان حاضر نیستم همچین کارایی بکنم. راست دست بودم اولی که این اتفاق برام حتی نمیتونستم بنویسم و اینکه میگم دیگه اصلا مقاوم جلو آینه نمیرفتم، اصلا حاضر نبودم خودم رو نگاه کنم تو آینه. بعد ما 3 صبح این اتفاق برام افتاد، تا مدت ها از 3 صبح خواب میپریدم، انگار تنشه تو وجودم بود. تقریبا میشه گفت 2 سال تو خونه بودم، هر جام که مثلا میرفتم دنبال کار ولی یکی کافی بود بهم بگه نه. فکر میکنن من توانایی ندارم، فکر میکنن چون مثلا این دستم اینطوریه دارن نه میگن. حالا شاید بنده خدا مثلا من از نظر تجربه کاری به کارشون نمی اومدم ولی همه رو به خودم میگرفتم، همه چیزو. بعدش که دیگه پذیرفتم که یه دست مصنوعی داشته باشم، یه دست مصنوعی که هیچ کاربردی نداشت ولی خب دیگه نمیشه گفتش که تأثیری تو زندگیم نداشت. همین که انگار یه دستی انگار تو ذهن خودم بود که کسی متوجه نمیشه که من یه دست ندارم، خودش خیلی به من کمک کرد که وارد جامعه بشم. وارد فضای کاری شدم، از انبارداری شروع کردم، حسابدار انباردار یه شرکت شدم. از 7 صبح میرفتم سر کار تا 7 غروب، ولی اوکی بودم تا اینکه اون شرکت ورشکست شد. ما اومدیم بیرون، انگار اون لحظه زندگیم بود که
اومدیم توی شرکتی که من برادر شوهرم توی اون شرکت قبلیه ما با هم همکار بودیم. شنیدم که یه کاری داره راه میندازه، ما که اونجا ورشکست شد بعد دنبال کار بعدی میبودم دیگه. اومدم پیش اونا حسابدار اونا شدم توی اون شرکت بعدیشون. اونجا با همسرم آشنا شدم. واقعا یعنی میشه گفت کمک اصلی زندگیم اونجا که حالا واقعا میشه گفت شاید یه شخصی باشه که بتونه آگاهت کنه نسبت به یه سری چیزها، بتونه ذهنتو باز کنه، واقعا مهرداد بود. خیلی خیلی زیاد کمکم کرد. تمام علتهای این که بتونم واقعا تواناییامو بشناسم، بتونم واقعا فکر کنم که دیگران اصلا مهم نیستن، خودم مهمم، واقعا مهرداد. مثلا فکر کن دست مصنوعی رو اصلا از من قبول نمی‌کردم. گفتن چه لزومی داره دست مصنوعی بذاری؟ باید بذاریش کنار. مثلا طوری که مثلا میدونست خیلی دوستش دارم، هی تنبیه میکرد، مثلا میگفت اگه این دستو بذاری بیای بیرون من باید بیرون نمیام. مهرداد کلا رفتاری خاصی داشت، مثلا اینکه اصلا از من نمیپرسید دستت چی شده، اصلا سوالای این مدلی ازم نمیپرسید. اصلا مثلا یکی از دلایلی که واقعا برام مثلا مهم نبود دستم چه اتفاقی برام افتاده مهرداد بود. اصلا با من خیلی عادی رفتار میکرد، انگار نه انگار که مثلا من یه دست ندارم، خیلی راحت مهمونی پیش دوستاش همه جا. مثلا خودم گفتم من نمیام، خیلی عادی با من رفتار میکرد. علت باشگاه رفتنم هم مهرداد بود. این که میدونم ورزش میکنه، اندامش چقدر هر روز داره بهتر میشه، انگار حسادتم بود. فقط یه دستمو تمرین میدادم، حتی حاضر نبودم دست مصنوعیمو در بیارم برم تو فضای تمرینی کسی منو مثلا بدون دست مصنوعی ببینه. خود من با تغییر مکان خیلی کارامو انجام میدادم. مثلا باشگاهمو عوض کردم، از باشگاه بعدی دستمو گذاشتم کنار. توی اون مثلا فضای جدید که رفتم با یه آدم جدید وارد شدم، یه شخصیت جدید وارد کردم توی اون فضا. بازم سخت با شال و اینو باز انگار دستمو میپوشوندم، ولی همه چیز طبق تجربه من جنبار اولش سخت. من یه تایمی بدنسازی کار میکردم، حالا میگم باشگاهمو عوض کردم، دست مصنوعی گذاشتم کنار، انگار خیلی همه چیز داشت تغییر میکرد. هی حرکت‌های مد نظرم که میتونستم مثلا به نقطه عضلم فشار بیارم، هی خودم پیدا میکردم انجامش میدادم، تا اینکه با ورزش کراسفیت آشنا شدم. خیلی برام ورزش جذابی بود، انگار اصلا کلا تو شخصیتم هم یه مدلی بودم که دوست داشتم کارهایی که نمیشه رو انجام بدم همش. همین الانش هم از هر کسی بپرسید ورزش کراسفیت جزو سخت‌ترین ورزش‌های این دوره است، طوری که هنوزم خیلی از ورزش کراسفیت به خاطر سختیش میترسن، حتی افرادی که سلامت جسمانی کامل دارن به خاطر اینکه نمیتونن این میزان فشار رو تحمل کنن سمت ورزش کراسفیت نمیان. میتونم بگم که خیلی به تغییر من کراسفیت میشه گفت خیلی زیاد کمک کرد. ورزش کراسفیت کلا یه ورزشیه که هر کسی کوچولو کوچولو توش میاد بالا و من خیلی سخت‌تر، و هر مرحله‌ای که انگار برام کامل میشد یه قدرت به قدرتم اضافه میکرد، انگار چیزی که نشدنیه من انجامش میدادم و همون خیلی زیاد به تغییر و کلا قدرتم کمک کرد. تیکه این که از من اینی که الان هستم و ساخت، خب خیلی زمان برد، خیلی موضوعات ریز کنار هم قرار گرفت. نگاه مردم الان نظر مثلا من اون موقع
چون خودم ذهن ضعیفی داشتم، همین الانم میگم همه چیز به ذهن انسان بستگی داره، اصلا توی شکی نیست. اگه من یه ذهن ضعیفی داشته باشم همه چیز برام سخته، چه میدونم نگاه مردم برام ترحم آمیزه، چون ذهن خودم فکر میکنم که اون آدم داره به من ترحم میکنه، اصلا ترحم نمیکنه، ذهنمه. از نظر من خیلی عادیه. خب من یه شخصیتی هم که همین الانش این مدلی هم که آستینمو میدم تا اینجا میرم بیرون. خب جالبه دیگه، منم شاید یکی رو نگاه کنم این شکلی اومده باشه بیرون نگاش کنم. من اصلا خورده نمیگیرم از کسی، میگم بچه‌ها میان سمتم یهو دستمو نگاه میکنن چی شده براشون تعریف میکنم، باید ببینن دیگه، ببینن که یه سری افرادی که الان تو خونه نشستن بیرون نمیان فقط به خاطر نگاه مردم. به نظرم بهتره که ما 10% جامعه نگاهمون رو عوض کنیم، ما نمیتونیم نگاه 90% رو عوض کنیم. به نظر من خیلی میتونه فضای بهتری داشته باشه، خیلی شرایط ایدئال‌تری میتونه برای خودش مهیا کنه. میگه سخته، خب واقعا هم سخته ها. من نگاه خودم دارم میگم، من از نگاه خودم و یه آدم دو دست حالا با یه شرایط شاید متفاوت‌تر دارم این حرفو میزنم، ولی خب به نظر من خیلی فرصت‌های بهتری داره، خیلی شرایط بهتری میتونه ایجاد کنه. اتفاقا میفته و زمانش نرسید. من همین الان مثلا توی این شخصیت خب خیلی حرفه، من مربی کراسفیتم، تمریناتی رو دارم به بچه‌هام آموزش میدم که بسیار تمرینات سختیه. همین که مربی با 2 دست اون تمرینات آموزشش خیلی زمان میبره که بتونه یه شاگرد رو بکشونه بالا، چه برسه که مثلا من با 1 دست مثلا همچین مربی سخت‌ترین ورزشم و خدا رو شکر خدا واقعا با من بود. بچه‌هام ماشاءالله همه حرکاتو بلدن، تو هیچ چیزی ضعف ندارن و تمام تلاشمو کردم که واقعا براشون بهترین باشم همیشه. اگه من الان به یه سری چیزا که میگم سختی و مهدیه چی بگه و چه جوری داره با این سختی ها زندگی میکنه و هیچ وقت من ندیدم که بخواد غر بزنه یا ابراز ناراحتی بکنه و اینا واسه من خیلی خیلی جذاب و تو زندگی من خیلی تاثیر داشته. معروف بودن به انگیزه، انرژی مثبت، شجاعت، جسارت. واقعا انرژی خوب مهدیه جون، انرژی که به ما میداد، اینکه هر جلسه‌ای که میگذشت ما هم توانمون رو میدیدم، هر روز میدیدم که توانم بالاتر میره، حالم بهتره. خیلی تو زندگیم تاثیرگذار بودی، خیلی خوشحالم از اینکه هستی. یکی از اونایی که خیلی واقعا زحمت میکشه، یعنی از نظر من خیلی آدم تلاشگریم، خودم رو دارم میگم، این اصلا یه چیز دیوونه است، اینجوریه. هیچ چیزی بدون تلاش انجام نمیشه، باید برای هر چیزی که میخواید به نظرم تاوان پس بدید، تلاش کنید و بتونید به دستش بیارید. ولی بازم با این شخصیتی که الان هستم، تجربه‌ای که داشتم، از نظر من هیچ کاری نشد نداره.